به این آموزش از میس فود خوش اومدین. امروز آموزش شیرینی یا نان پنجره‌ای رو داریم که موندگاری بالایی داره، بدون فر و همزن تهیه شده. شما میتونید به راحتی توی خونه آمادهش کنید. پس اگه دوست دارید آموزشش رو ببینید، با من فاطمه سلطانی در چنل میس فود همراه باشید. سلام دوستان و همراهان همیشگی به میس فود، خیلی خوش اومدین. امروز اومدم تا آموزش یک شیرینی دیگه به اسم شیرینی پنجره‌ای یا نان پنجره‌ای که آسان‌ترین شیرینی سنتی ترد و خوشمزه است. این نکاتش هم تک تک بهتون آموزش میدم تا خراب نشه. خب دوستان، برای انجام مراحل درست کردنش بهتره که موادتون رو وزن کنید، چون اینجوری خمیرتون خیلی دقیق‌تر در میاد و شیرینیاتون امکان خراب شدنش خیلی کمه. نشاسته گندم یا گل 75 گرم، شیر 1/4 پیمانه 55 گرم یا 5 قاشق غذاخوری پر اضافه کنید. هم میزنیم تا نشاسته یک مقدار حل بشه. یک قاشق غذاخوری پر از گلابمون رو هم بهش اضافه میکنیم. کمی هم میزنیم تا نشاسته بازتر بشه و تقریبا یه خورده حل بشه. باید تقریبا به این غلظت برسه. از 5 تا تخم مرغم الان یکیش رو اضافه میکنم. کمی همش میزنم تا موادم شلتر بشه و راحت هم بخوره. باید حتما با همزن دستی کار کنید تا موادتون یک دست‌تر بشه. حالا تخم مرغ بعدی رو اضافه میکنم. و در حدی همش میزنم تا تخم مرغ از لختگی در بیاد و کاملا با مواد مخلوط بشه. و بعد 3 تا تخم مرغ باقی مونده رو هم بهش اضافه میکنم. یک 1/4 قاشق چای خوری وانیلم رو هم در این مرحله اضافه میکنم تا بوی تخم مرغ رو بگیره. و بعد شروع میکنم به هم زدنشون و حدود 30 ثانیه با همزن دستی یا چنگال میتونید همش بزنید. و بعد آردم رو با الک بهش اضافه میکنم. و با موادم مخلوط میکنم. باید آرد رو با مواد به خوبی یک دست کنید. دوستان، توی ویدیوهای قبل که عکسش رو اینجا براتون میذارم و این قسمت براتون لینکش رو قرار خواهم داد و در دیسکریپشن و اندسکرین هم میذارم. توی همه اون ویدیوها گفتم بهتون که آموزش شیرینی بوده، باید مواد شیرینی رو چند بار موقع هم زدن دورگیری کنید تا هم شیرینیتون روغن نده. حالا اینکه روغن نداره اون شیرینی ها روغن نده، آردش یک دست شه، بوی تخم مرغ رو نگیره و خب کاملا یک دست بشه. پس باید چندین مرتبه اون رو دورگیری کنید موقع هم زدن.
و بعد از اینکه به این غلظت رسید و یک دست شد و گلوله های آرد رو توش ندیدید، خلاصه آرد برنج رو هم بهش اضافه کنید. آرد برنج هم حدود 30 گرم یا 2 قاشق غذاخوری سرپر بهش اضافه میکنم و مخلوطش میکنم. دوستان حتما آرد برنج رو اضافه کنید تا شیرینیتون ترد بشه. دورگیری هم فراموش نشه. خب دوستان، مواد من کاملا یک دست شد و غلظتش هم به این صورت هست، نه خیلی آبکی و شله، نه خیلی غلیظ و سفت. یعنی از ماست همزدی که از بازار تهیه میکنید یک خورده شلتره. روی موادمون رو میپوشونیم و حدود نیم ساعت بهش زمان میدیم تا مواد شیرینیمون پیوستگیش بیشتر بشه. تا اون ساعت موادمون استراحت میکنه. وقتی که آخرای استراحتش بود، یعنی حدود 1 ربع مونده بود، اقدام کنید برای داغ کردن روغنتون. روغن حتما باید داغ باشه برای این شیرینی. من برای روغن این شیرینی یک ظرف گود رو در نظر گرفتم تا روغن کمتری مصرف کنم و خب شیرینی شما باید روی کار شناور باشه. من از این قالب استفاده می کنم و تا حدی که روغن روی این قالب شما رو بگیره. روغن و قالب هاتون باید حسابی داغ باشن. خب دوستان، من این سمت تا روغن داغ بشه و قبل از اینکه بخوام شیرینی هام رو آماده کنم فنس روغنگیر قرار دادم و امکان داره چون روغن زیادی بهش جذب نشه و حالا در حدی نباشه که بخواد چیک چیک بچکه، روش دستمال کاغذی قرار میدم تا دستمال کاغذی ها حداقل بتونن جذب کنن. اگه دستمال کاغذی قرار ندادین، زیر فنستون یک سینی بذارید تا سطح کارتون کثیف نشه. دوستان، یک نکته دیگه این که اگه روغنتون حسابی داغ نباشه، 2 تا شیرینی اولتون خیلی امکان خراب شدنش زیاده. پس حتما از قبل روغن رو داغ کنید. همینطور قالب ها رو. خب دوستان، بعد از اینکه نیم ساعت بهش استراحت دادیم، اون رو باید از صافی رد کنیم تا کاملا یک دست بشه. پس قبلش یه خورده همش میزنم. برای اینکه بفهمید روغنتون به خوبی داغ شده یا نه، یک کم از مواد رو روش میریزید. اگه این شکلی شد، کاملا آماده است. خورده هایی که ریختید رو از داخل روغن در بیارید تا روغنتون رو سیاه نکنه. قالبتون رو مقداری تکون بدید روی روغن تا روغن اضافیش گرفته بشه و یه خورده هم سرد بشه، چون خیلی داغ بوده. امکان داره همون داخلش بپزه موادتون رو. مواد رو تا لبش بردارید ولی دقت کنید که روش نیاد. و بلافاصله بزنید داخل روغن و یه خورده تکونش بدید. بعد 2-3 ثانیه. قبل از اینکه بخواید بردارید یه کوچولو هم بزنید تا مطمئن بشید نشاسته ته‌نشین نشده. یک مقدار ازش بردارید. دقت کنید روی لبه قالبتون نرسه. و بعد بزنید داخل روغن. چند ثانیه نگه دارید و بعد تکونش بدید. روغن اضافیش رو بگیرید. دوباره همون مراحل رو تکرار کنید.
سعی کنید دونه دونه این کار رو انجام بدید تا شیرینیتون نسوزه. اضافی موادتون رو بریز نگه دارید تا بریزه و بعد داخل روغن بذارید. بعد از چند ثانیه تکون بدید تا جدا بشه. دوستان اونها سریع میپزن، پس باید زود درشون بیارید تا نسوزن. همونقدر که طلایی بشن کافیه. قالباتون هم باید بذارید داغ بشه، ولی دقت کنید زیاد داغ نشه، چون که وقتی بزنید اینجا همون داخل میپزه و میفته و باز شما مجبور میشید که موادتون رو از صافی بگذرونید. خب دوستان شیرینی های من چیده شد و اونها رو به ظرف سرورینگ انتقال میدم. و دوستان یه چیز جالب دیگه این که یه روش خاصی دارم برای این کار. اونم اینه که ظرفم رو میذارم اینجا و یک لایه از شیرینی ها رو داخلش میچینم به صورتی که دلم میخواد، به این سمت یا حالا اون سمتی که دوست دارید. و اون کاری هم که گفتم این بود که من لایه لایه تزیینش میکنم، به جای اینکه بعد از روغن در آوردم داغ داغ تزیینش کنم. اون موقع چون روغن داره پودرقند کاملا جذبش میشه، ولی الان شما میتونید بعد از اینکه ردیفی چیدید روشون پودرقند بریزید و اصلا هم جذبش نشه و یه نوع تزیین به حساب بیاد. روش هم از پودر تزییناتی که به شکل پودر پسته آمادش کردم، آموزشش رو این بالا براتون میذارم، میتونید برید ببینید. خب دوستان این هم از شیرینیای من و نتیجه این دستور پخت. حتما دستور پخت رو امتحان کنید چون کلی بهتون شیرینی میده. مال من از اینم بیشتر شد و توی این ظرف سرورینگ جا نشد. موندگاری بالایی هم داره، باید روش سلفون بکشید و در دمای محیط نگهداریش کنید، یا میتونید توی یک قابلمه درش رو ببندید و توی دمای محیط نگهش دارید. اینم از بافت جالب و جذابش. دوستان این هم نتیجه این دستور پخت. اگه از این آموزش خوشتون اومد لایک، کامنت، شیر یادتون نره و برای اینکه آموزش های بیشتری از شیرینی های عید در چنل من ببینید و خواستید چنل رو سابسکرایب کنید قبلش یک کامنت انگلیسی یا حتی اگر بلد نیستید 2 حرف انگلیسی رو داخل کامنت بذارید تا یوتیوب سابسکرایب شما رو از روی چنل من بر نداره. هر سوالی راجع به این شیرینی داشته باشید توی کامنت ها ازم بپرسید، حتما به زودی پاسخش رو میدم. و اینکه حمایتتون برام خیلی با ارزشه، پس لایک و کامنت و اینا یادتون نره. میس فود رو هم در اینستا فالو داشته باشید تا از باکس های سوالی ما بهره مند بشید. اونجا میتونید باکس هایی که میذارم رو جواب بدید، مشکلاتی که راجع به غذاهای مختلف دارید یا شیرینی ها یا کیک ها اونجا میتونید پاسخ بدید و من باهاش براتون ویدیو درست کنم.
خب دوستان تا آموزش بعد، خدا نگهدار.